بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در شبکه جهانی شارجه. امیدوارم که صحیح و تندرست باشید و در این برنامه هم که وصف دقیقی رو میخوایم از امت وسط ارائه بدیم، انشالله بتونیم با هم تصویری شامل و جامع رو از این امت داشته باشیم. امت اسلام، امتی که الله متعال اون رو انتخاب کرده برگزید برای اینکه برای جهانیان به عنوان الگو و شاهد و گواه باشه و نمونه ای از عمل کرد، از فکر و اندیشه، از اخلاق و رفتار و عبودیتی که مورد پسند الله متعال هست و موافق با فطرت انسان هست و به همین صورت هماهنگ با جهان خلائق هست رو به نمایش در بیاره. امت میانه، امت اسلام. اگر ما بخوایم وصف ویژگی های این امت رو بکنیم، از ابعاد مختلف توصیف میشه. میانه بودن و وسط بودن و بهتر بودن و الگو بودن این امت رو میتونیم در هر زمینه‌ای شاهد باشیم. از اونجایی که در مقدمه همه ویژگی های انسانی فکر و اندیشه قرار میگیره، اعتقاد قرار میگیره و به همین صورت باورهای انسان نهفته هست. توقف کردن بر باورهای امت مسلمان و تأمل کردن و ویژگی های این باورها رو مورد بحث و بررسی قرار دادن میتونه برامون تصویر شامل و جامعی و یا تأسیسات این امت وسط رو، این امت میانه رو برامون در بر داشته باشه. باورهای انسان اولین موضوعی که در برگیرنده باورهای انسان هست یا اساس و پایه باورهای بشر رو تشکیل میده، بحث ایمان بالله هست. ایمان به پروردگاری که خالق هستی هست و به همین صورت صفات این پروردگار و مقام این رب ذوالجلال و در نهایت وظیفه ما در مقابل این رب. همه این موارد اموری هست که شاید در هر امتی وجود داشته باشه. همه انسان ها به نحوی معتقد به خالق هستی هستند، مگر یه عده‌ای بسیار نادر و شاذی که با عناد این بحث رو نمیخوان بپذیرند. ولی با وجود این اشتراک فکری در بین همه انسان ها و بنی نوع بشر، ما افکار و اندیشه ها و تصورات مختلفی رو داریم و هر دین و آیین و مذهبی تصویری رو یا به همین صورت باوری رو در ذهن خودش در ارتباط با خالق هستی پروردگار متعال داره. به صرف نظر از اینکه نام پروردگار در فارسی چی هست، در عربی چی هست، در انگلیسی چی میگن یا در زبانهای دیگه چه اطلاق میکنند، ولی محتوا و معنا و وصفی که در ارتباط با خالق هستی میشه در بین هر فرهنگ و قومی مختلف هست. اولین موضوعی که در این باب برامون حائز اهمیت هست و امت وسط و نمونه رو در واقع به تصویر میکشونه، وجود خالق هستی هست و تصور مسلمان ها و پیروان دین خاتمی که برای دیگر امت ها به عنوان بهترین امت و خیر امت و امت وسط معرفی شدند. باور پروردگار هستی به وجود پروردگار هستی در جهان، در واقع قرآن کریم با زبان بسیار ساده‌ای برامون این موضوع رو مطرح کرده. با وجود این که موضوع بسیار جزء از موضوعات بدیهی هست
ولی خیلی از موارد هست که بدیهیات هم برامون در بخش منسیات یا فراموش شده ها قرار میگیره. بدیهیات در بحث مغفولات یا اون چی که ازش غافل هستیم جا میگیره. مسائل زیادی از در زندگی ما بدیهی هست ولی بی توجه بهش هستیم. بدیهی هست که میدونیم پدرمون کی است، مادرمون کی هست، ولی نسبت به او بی توجه هستیم. بدیهی است که میدونیم برادرمون کی است، خواهرمون کی است، ولی نسبت باش ارتباطی نداریم. خیلی از مسائل بدیهی است که ما در این کشور زندگی میکنیم و بالاخره در این کشور با یک وضعیتی، با یک امکاناتی، از یک امکاناتی برخوردار هستیم، ولی خب قدر این امکانات رو، قدر اون وضعیت رو شاید به درستی ندونیم. اون چی که دین میاد برامون و اسلام برامون در این باب یادآور میشه این هست که اون چی که حتی بدیهی هست رو متذکر میشه، تا اینکه در یک موقعیت وسط و نمونه‌ای قرار بگیریم که تصورمون، فکرمون یک فکر پایدار، یک فکر درست و زنده‌ای باشه که در زندگیمون اثرگذار باشه، جهت و مسیر عملکرد زندگیمون رو تعیین کنه. اولین موضوعی که در بحث پروردگار متعال و ایمان به الله متعال میتونه محور باشه بحث وجود خالق هستی هست. گفتیم که وجود خالق هستی اگر چیز جزء بدیهیات هست، ولی با وجود اینکه جزء بدیهیات هست، از اونجایی که انسان در معرض غفلت قرار میگیره، از اونجایی که انسان در معرض عناد و تکبر قرار میگیره، از اونجایی که انسان در معرض جدل قرار میگیره و به هر حال در موقعیت‌های مختلف دچار اختلال میشه، فکرش و اندیشش از اصل موضوع فرط میشه، باز هم دین و قرآن کریم بر این موضوع تأکید داره و با 3 اصل این موضوع رو مطرح میکنه. اولین اصل بحث خلقت هست. وجود پروردگار متعال در با دلائل و نشانه هایی که در خلقت وجود داره. الله متعال در سوره رعد آیه 16 میگه قل، بهشون بگو، بهشون این موضوع رو مطرح کن، من رب السماوات و الارض، رب مالک که آفریدگار هم هست. در واقع کی هست؟ آسمان و زمین رو کی آفریده هست؟ ربشون، مالکشون کی هست؟ گردانندش کی هست؟ قل الله. بعد بهشون بگو که قل افتخذتم من دونه اولیاء لا یملکون لانفسهم نفعا ولا ضرا. آیا غیر از الله کسانی دیگر رو به عنوان اولیا، سرپرست، الله مالک، مدبر امر پذیرفتید که در واقع برای خودشون نه نفعی رو میتونن در دست داشته باشن و نه ضرری رو؟ قل هل یستوی الاعمی والبصیر ام هل تستوی الظلمات والنور. آیا انسان نابینا و بینا با هم برابر هستند؟ آیا تاریکی ها با روشنی ها برابر هست؟ انسان مؤمن امت وسط در روشنی می نشینه، با بصیرت به همه چیز نگاه میکنه. یا اینکه میگه ام جعلوا لله شرکاء خلقوا کخلقه، یا اینکه با الله متعال کسان دیگر رو شریک قرار دادن که خلقشون مثل خلق او هست، یعنی همونطور که الله آفریده و در ملکش هست اون هم آفریدن، یه بخشی رو اون آفریدن، یه بخشی رو الله آفریده. آسمان ها رو مثلا اونها آفریدن یا زمین رو اونها آفریدن و آسمان ها رو الله آفریده. ادعا میتونه باشه. فتشابه الخلق علیهم، الان گرفتارن، متشابه شده که این خلق مال اونها هست یا اون خلق. در نتیجه با الله کسان دیگر رو هم عبادت میکنن، میپرستن، میخوانند، اطاعت میکنن، براشون مقام قائل هستند. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. بگو الله متعال خالق، آفریدگاره، هر چیزی هست، خلقت مال او هست و اون یکتا و مسلط هست.
یکتای مسلط بر جهان است. موضوع خیلی ساده هست. دقت کنید، ما اگر یک قصر رو ببینیم، یک قصر خیلی ساده، این قصر با تمام معماری خاصی که داره، با امکانات ویژه‌ای که درش گذاشته شده هست، با امکانات رفاهی و زیبایی که درش نهاده شده هست، موقعیت خاصی که براش در نظر گرفته شده هست، هیچگاه نمیتونیم فکر کنیم که این قصر با این عظمت و با این زیبایی و با این معماری و با این مهندسی و با این دقت و با این تعیین موقعیت خاص و مهندسی شده، همه اینها خود به خود ایجاد شد. یه قصر ساده هست، یه خونه ساده هست، نمیشه اینو تصور کرد. نه که این رو، بلکه یک قلم رو نمیشه تصور کرد. قلمی که در اختیار همه شما هست، بگیم این پلاستیکه، عموما اکثرش پلاستیکه، بگیم این نمیدونم از نفت، مواد نفتی به مرور زمان شد لوله و در این لوله هم نمیدونم یک بخشی که به نام مرکب هست جا گرفت و در سر این لوله هم یک ساچمه ای هست که حرکت میکنه، بعد این مرکب روش جا میگیره، بعد این میشه قلمی ما باش مینویسیم. خیلی مسخره است که من بگم این خود به خود درست شد، یا این اصلا خودش رو آفرید، خودش رو ایجاد کرد. هیچ کسی نمیتونه این چنین چیزی رو، این چنین منطقی رو بپذیره. ما هیچگاه نمیتونیم در هیچ باب این چیزی رو فکر کنیم، هیچ چیزی رو. الان وقتی که نگاه میکنیم عظمت این هستی رو با این کهکشان ها، با این دریاها، زمین رو با خلائق، با میلیون موجود زنده ای که در درون این زمین وجود دارند و هماهنگی که بین همه اینها وجود داره، خلق کل شیء فقدره تقدیرا، هر چیزی رو آفرید با یک حساب و با یک نظم و با یک قدر معین. ترکیب آب طوری هست، ترکیب اکسیژن طوری هست، ترکیب هیدروژن طوری هست، آب با هیدروژن ترکیبی از آب رو تشکیل میدن، ولی با یک ترکیب مولکولی معین و اون حیات انسان رو ایجاد میکنن. و به همین صورت هزاران ترکیب دیگری که در این خلق وجود داره، هر کدومشون به طور مستقل یک پیوند خاصی از مولکول ها رو دارن که ما همه اینها وجود داشتن. آیا خودشون رو ایجاد کردن؟ آیا اینها رو من ایجاد کردم، شما ایجاد کردید؟ کی مدعی میتونه باشه که اینها رو ایجاد کرده؟ الله متعال در آیات مختلف، در موقعیت های متعدد این بحث رو به چالش میکشونه. در آیه 73 سوره حج میگه یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، ای مردم براتون این مثال میارم، خیلی ساده است، فکر کنید. این الذین تدعون من دون الله، اون کسانی که شما به غیر از الله اونها رو میخواید، براشون موقعیت قائلید، براشون حیثیت قائلید، براشون تعظیم میکنید، عبادت میکنید، از اونا حاجت های خودتون رو میخواید. لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، یک مگسی رو توان خلقش رو ندارن اگر همشون با هم جمع بشن. یعنی کی میتونه آیا در بین موجودات زنده مدعی بشه که من میتونم یک مگس رو، شما در نظر بگیرید که مگس در بین مگس ها چه حیثیتی داره، و بعد خود جنس مگس در بین بقیه حشرات، و بعد حشرات در بین موجودات زنده دیگه، و بعد در بین انسان و بقیه خلائق. این هست موقعیت ما، این هست حیثیت ما، و این هست حقیقت جهان آفرینش. ولو اجتمعوا له و ان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه منه، حتی همین مگسی که ما اینقدر اون رو حقیر و هیچ میشموریم، اگر چیزی رو بگیره نمیتونه ازش بگیرن. ضعف الطالب والمطلوب، این از ضعف ما، ناتوانی ما. مثال بسیار ساده ای، منطق بسیار ساده ای رو
قرآن کریم میاره. آیات بسیار زیاد هست و نمونه های بسیار عدیدی هست. انسان به هر گوشه ای از این جهان نگاهی میندازه، بحث خلقت، آیات هست، دنیایی از آیات هست، نشانه های وسیعی هست. از قطره ماء آبی که ما میخوریم، از یک نگاه ساده ای که ما به طبیعت بکنیم، به درون نفس خودمون بکنیم، به نقش سلول های خودمون بکنیم، به نقش یک قطره خونی که در داخل جسم ما حرکت میکنه. امت وسط به همه اینها نگاه عمیق داره. امت وسط به همه اینها نگاه دقیق داره. از همه اینها درس ایمان و اعتقاد رو میگیره. امت وسط از همه اینها درس ایمان و یقین رو میگیره. امت وسط همه اینها رو به عنوان دلیل و آیه و برهان بر وجود خالق هستی تلقی میکنه. در آیه 40 سوره فاطر میگه قل ارأیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون الله. در نظر بگیرید، فکر کنید اون کسانی که شما به غیر از الله اونها رو میخوانید، ارونی ماذا خلقوا من الارض، و نشون بدید اینا از زمین چی رو آفریدند، از زمین چی رو آفریدند. ام لهم شرک فی السماوات، یا اینکه در آسمان ها بخشی رو اینها در اختیار دارند. در سوره فاطر، در سوره تور آیه 35 میگه الله متعال میگه ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون. یا اینکه خودشون رو آفریدن من غیر، بدون همه چیز، یا اینکه خودشون خالقن. هیچ کدوم از اینها نیست. جبیر ابن مطعم وقتی این آیه رو شنید، تدبر کرد و تأمل کرد، این آیه رو شنید، میگه قلبم نرم شد و تأمل کردم و ایمان در دلم جا گرفت و ایمان آوردم. واقعیت اینه که انسان به هر گوشه ای از این جهان نگاه میکنه، تأمل میکنه، براش دلایل روشن هست بر وجود خالق هستی و دلایل و آیات قاطعی وجود داره بر اینکه الله خالق هستی با کمال صفات و جلال خودش این جهان رو آفریده. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.